تیتر اول امشب: ودا با محمد رضا شجریان در طوس. خواننده پرآوازه ایرانی در کنار آرامگاه فردوسی به خاک سپرده شد. شروع دوباره کارزار انتخاباتی ترامپ. رئیس جمهوری آمریکا تا دقایق دیگر در جمع 2000 طرفدارش در کاخ سفید سخنرانی می‌کند. و شروع دوباره تبادل آتش در قره‌باغ تنها ساعتی بعد از اعلام آتش بس. ارمنستان و آذربایجان یکدیگر را به نقض این توافق متهم کردند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. امروز در جوار آرامگاه فردوسی مراسم خاکسپاری محمد رضا شجریان، خواننده و استاد آواز مشهور ایرانی، با حضور هزاران نفر از علاقه‌مندانش برگزار شد. اما ماموران امنیتی مانع از حضور بسیاری از مردمی شدند که می‌خواستند در این مراسم شرکت کنند. عجب است که دل از سینه بیرون نمی‌آید. تمام حرفی که می‌خوام بزنم اونجاست. دست طبیعت گل عمر مرا مچین. هزار دستان موسیقی رو به دست طبیعت سپردیم. من معذرت میخواهم اگر این امکان نمیتونست باشه که میلیون ها نفر پدر رو با دست خودشون به خاک بسپارن. خبرگزاری ایرنا هم خبر داده که آرامگاه فردوسی بعد از خاکسپاری محمد رضا شجریان برای آماده سازی محل و نصب سنگ قبر تعطیل شده. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران همراه شما خواهیم بود، اما پیش از همه صادق صبا همکارم و مجری برنامه آخر هفته با صادق صبا اینجا در استودیو با ماست. آقای صبا، معمولا خواننده‌های پاپ هستن که اینقدر محبوبن که آدمایی از همه گروه‌های سنی بهشون علاقه دارن. آقای شجریان اما یک استثنا هستش که یک موسیقی کلاسیک سنتی اجرا میکنه و اینقدر بین اقشار مختلف محبوبه. آقای شجریان هم نماینده پاپ ایرانه، هم نماینده موسیقی سنتی ایرانه، هم اپرای ایرانه. یک شخصیت همگونه، چند وجهیه. آقای شجریان در همون موسیقی سنتی که شما میگید درش نوآوری‌هایی کرد که البته استادان موسیقی بهتر از من میدونن که این موسیقی به اصطلاح اونطوری که دیگران انتقاد میکردن که قدیمی سنتی برانگیزاننده نیست، اینو تبدیل کرد به یک وسیله‌ای که وایسه در مقابل یک حکومت ستمگر و اینو با تغییراتی که در اجرا به وجود آورد، سازهایی که درست کرد و بنابراین تبدیل شد به یک چهره‌ای که همه او رو دوست داشتن و در موسیقی نوآوری کرد. در ضمن آقای شجریان بسیار مدرن بود. مدرنی فقط نه در موسیقی بلکه در رفتارش، در زندگیش. شما مثلا کمتر ایشون رو بدون کراوات می‌دیدید برفرض. یه چیزایی که دوست داشت، موسیقی جهانی که گوش میداد مثلا پاواروتی بود. همه اینا رو اطلاع داشت و ادبیات ایران بسیار علاقمند بود و از لحاظ شخصی که بسیار مهمه و دوستاش همه اینو میدونن، بسیار انسان متواضعی بود. این روزا آدم بعضی اوقات نمیخواد قهرمانانش رو ببینه چون میترسه مایوس بشه، ولی شما اگه شجریان میدیدی بیشتر بهش علاقه من میشدی که انسانی به این عظمت چقدر افتاده و متواضع است. و جالب، علیرغم این همه محبوبیت، علیرغم این همه حضور مردم در مراسم خاکسپاری ایشون، می‌بینیم که همچنان حکومت مثلا به عنوان یک روز عزای عمومی همین رو اعلام نکرد، در صورتی که می‌بینیم برای کسی مثل هوگو چاوز یک روز عزای عمومی اعلام کردن. چه پیامی دارن؟ یا برای بسیاری از روحانیونی که مردم هیچ علاقه‌ای به اونها ندارن تا فوت می‌کنن 3 روز عزای عمومی اعلام می‌کنن. من فکر کنم این اتفاقا خوبه که نکردم، برای اینکه آقای شجریان بخشی از این حکومت نیست و این حکومت به خصوص آقای خامنه‌ای کینه‌ای داره نسبت به آقای شجریان و حتی در این روزی که میلیون‌ها نفر مردم ایران عزادار هستند و یکی از چهره‌های محبوب تاریخی و ملی ایرانی از بین رفت، همچنان کینه‌ورزی ادامه داره. ممنونم از شما صادق صبا همکارم و مجری برنامه آخر هفته با صادق صبا اینجا در استودیو با ما. اما چرا محمد رضا شجریان تا این اندازه نزد بسیاری از ایرانیان محبوبه؟ امشب میراث هنری این هنرمند خوشرو، خوش صدا و خوشپوش رو زیر ذره میبریم. محمد رضا شجریان با معلمی شروع کرد. معلم دبستانی در روستای رادکان در نزدیکی مشهد. یکی از شاگرداش میگه بعد از اومدن شجریان روزنامه دیواری در مدرسه راه افتاد و دیوارها پر شد از خط استادی که با بچه‌ها فوتبال و والیبال بازی میکرد و گاهی هم قرآن میخوند.
صدای شجریان از خطوط قرآن اما بیرون زد و رادیوی ملی ایران صدای اون رو منتشر کرد. شجریان اما هنوز شاگردی هم میکرد. خوشنویسی، سنتور نوازی، ساختن ساز، نجاری، کلاس آواز و تصنیف خوانی. شجریان از رادیو ملی بیرون میاد چون فکر میکنه خط دیگه ای رو دنبال میکنه و عضو گروه چاوش میشه که بنیانگذارش محمد رضا لطفی و هوشنگ ابتاجن. قبل از انقلاب همدل با این گروه چند آهنگ انقلابی هم میخونه، مثل برادر نوجوونه و معروفتر از اون ایران ای سرای امید. ایران ای سرای امید همون آهنگیه که بعد از حوادث 88 شجریان از صدا و سیمای جمهوری اسلامی خواست دیگه پخشش نکنن. گفته بود این آهنگ مال دوره‌ای دیگه و مربوط به تاریخی متفاوته. شجریان اعتقاد داره بعد از سال 57 راه خودش رو پیدا کرده و صداش پخته شده. شجریان یواش یواش اکتاز میشه و نشان افتخاراتش روی برگ سینه‌اش سنگینی میکنه. جایزه پیکاسو از طرف یونسکو، نشان شوالیه از سفارت فرانسه، نامزد جایزه گرمی، نشان موزارت و ده‌ها افتخار دیگه. یکی از برنامه‌ریزان کنسرت‌های شجریان در خارج از ایران دربارش میگه که همه هم‌مقام شجریان معرفی موسیقی ایرانی به جهان بود. ای خاک اگر سینه تو بشکافند بس گوهر قیمتی که در سینه توست. رضا ترشیزی تعریف میکنه که بعد از اینکه با هم توی یه رستوران توی لس آنجلس سوشی میخورن، شجریان گفته بریم این فیلم تایتانیک رو ببینیم. اهل دل بود. سال 95 اما شجریان خبر از یک مهمون 15 ساله داد. سرطان کلیه. مهمونی که اومد موندگار شد و نرفت. نمیدونم شما با صدای شجریان خاطره دارید یا نه، اما احتمالاً جایی توی خونه، تلویزیون یا شهر اینجا و اونجا صداش رو شنیدید. صدایی که حالا در حافظه تاریخی ایران برای همیشه حک خواهد شد. بیژن کامکار نوازنده و خواننده و نجمه تجدد خواننده از سیاهگل در شمال ایران با ما هستن. خانم تجدد، با شما شروع میکنم. برای منی که خیلی از موسیقی سر در نمیارم صدای او بسیار دلنشین هست، اما میخوام بپرسم ازتون که از نظر موسیقیایی چه کاری کرد آقای شجریان که اینقدر ماندگار هست؟ درود بر شما و تمام مردم ایران و تسلیت به خاطر این غمی که برای تمام مردم ایران به وجود اومد. آقای شجریان واقعا نمیشه راجع بهش به همین سادگی صحبت کرد. فقط تنها چیزی که میتونم در موردشون بگم کسی بود که با عشق، با تمام وجودش میخوند، شعر میدونست، موسیقی میدونست و عاشق بود. فقط همین. و عاشق سرزمینی که درش میخوند. آقای کامکار، قبل از برنامه با شما تلفنی گفتگوی کوتاهی داشتم. میفرمودید که ایشون در واقع تغییرات عمده‌ای به وجود آورد در نحوه آموزش موسیقی. یکم در این باره بهمون بگید. با درود به شما و تمام بینندگان. و قبل از هر چیز ما عذرخواهی می‌کنیم که حالت چهره خوبی نداریم. از دیشب تا داریم گریه می‌کنیم. من اینو به جرات میتونم بگم که استاد شجریان همون دوره شاه با قول قدیمی بار خودشو بست با بزرگانی مثل استاد شهناز، استاد کسایی، استاد عبادی در کنار محمد رضا لطفی، آقای مشکاتیان، کامکارها، جناب حسین علیزاده
به خاطر همین هست که استاد شجریان این همه در بین مردم طرفدار داره. و یه مسئله رو بگم که ایشون خیلی ناراحت بود از این که موسیقی ایرانی فقط مجلسیه، اصلا صحنه‌ای نبود. ما خودمون این وجودات می آمدیم رو صحنه 2000 نفر داخل سالن کنسرت میدادیم. ایشون خیلی تلاش کردن که این موسیقی رو به روی صحنه بیارن. دلیل منم این سازهایی بود که درست کردن. در واقع موسیقی ما، سازهای ما چون اکثرا زیرخوان هستن، صدای زیری دارن، ایشون خیلی تلاش کرد که صدای بیس رو در گروه اضافه کنه و بتونه یه گروه بزرگی به اندازه یه انسامبل ارکستر که به روی صحنه بیاره. خیلی براش تلاش کرد. حتما در جریان هستید چیزی نزدیک به 10-20 ساز ساختن. البته شاید سالها طول بکشه که این سازها در میان مردم جا بیافتن، طرفداران پیدا کنن و ادامه بدن و امیدوارم در آینده ما هم روی صحنه به وسط یه ارکستر سمفونی یه ارکستری داشته باشیم. و این همش از تلاش‌های استاد محمد رضا شجریان بود، در کنار گفتم اون پهلوانه که اسم بودم. به هر حال یکی از دلایلی که آقای شجریان مطرح اینه که متاسفانه یه چیز مرسوم در بین تمام مردم جهان نه فقط ایران هست که فقط خواننده رو میشناسن. به عنوان مثال مایکل جکسونی که تمام دنیا میشناسنش، از هر که بپرسی اسم یک گیتاریستش رو بگو نمیدونه، اسم یک پیانیستش رو نمیدونه. این رسم دنیایی که همیشه خواننده مطرح و بیشتر نشون داده میشه. ولی در کنار استاد شجریان با تمام تلاشی که کردن، پهلوانای دیگه‌ای بودن مثل جناب گفتن محمد رضا لطفی، آقای مشکاتیان، کامکارها، و تونست به اینجا برسونه این مسئله. خانم تجدد، آقای شجریان دانش آموزان زیادی هم داشت. حالا طبیعتاً خانم ها متاسفانه در ایران نمیتونن بخونن ولی آقایان میخونن. میخوام اینو ازتون بپرسم که این سازهایی که ساخت، این نوآوری هایی که در موسیقی ایرانی کرد، فکر میکنید به واسطه این کسانی که از او آموختند میتونه در نسل‌های بعدی منتقل بشه و شجریان های دیگری داشته باشیم؟ مطمئناً این اتفاق خواهد افتاد. آقای شجریان البته ما رو ترک کردن و زمین خاکی رو رها کردن رفتن، ولی همایون شجریان باقی موند و مطمئناً همایون عزیز هم میتونن و ادامه راه پدر و بعد جوانهایی که پرورش پیدا کردن. بله این اتفاق خواهد افتاد و ما این راه موسیقی رو در ایران همونطور که استاد محمد رضا شجریان میخواستن که موسیقی ایران نجات پیدا بکنه و به مردم ایران، به سرزمین ایران برگردونده بشه، برمیگردیم. بعد این اتفاق میفته. ممنونم از شما. نجمه تجدد و بیژن کامکار از سیاه کل با ما. اما امروز در توس و لحظاتی قبل از آغاز رسمی مراسم، همایون شجریان به یاد پدرش قطعه مرغ سحر رو اجرا کرد. بخشی از اون رو با هم ببینیم. خب بریم به آمریکا. رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ بعد از مرخص شدن از بیمارستان کارزار انتخاباتیش رو پی گرفته. این در حالیه که به دلیل به توافق نرسیدن بر سر شیوه اجرای مناظره دوم، این مناظره که قرار بود با رقیبش جو بایدن در میامی صورت بگیره لغو شده. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. آقای آرامش، فکر می‌کنی لغو این مناظره چقدر به ضرر کارزار او خواهد بود؟ میدونم که تا دقایق دیگه قراره در کاخ سفید البته سخنرانی بکنه در بین حدود 2000 نفر از طرفدارانش. مشکلات کارزار ایشون خیلی بیشتر از لغو یک به قول معروف مناظره است. در دو تا نظرسنجی اخیر که از CNN، اون قبلیش هم از CNBC و وال استریت جورنال که دیگه فقط لیبرال ها نیستن، نشریه وال استریت جورنال مال آقای روپرت مرداک، همون کسی که شبکه فاکس صاحبشه، 14
پوینت 16 پوینت ایشون عقب هستن. در ایالت‌های کلیدی پنسیلوانیا، ویسکانسین، میشیگان اینها بین 8 تا 10 پوینت عقب هستن. در ایالت‌هایی که قرمز بودن آریزونا، فلوریدا، ارزم بزرگ شما حتی نورت کارولاینا، ایشون الان بین 2 تا 3 پوینت عقب یا در اون حد مقیاس به قول معروف آماری مساوی هستن. الان به هر جوری به نقشه نگاه میکنید آقای ترامپ حتی بدون بردن ایالت‌هایی که قبلا بایستی می‌برده ببره عقب هست. نکته اول. نکته دوم، کارهای غیر مسئولانه میکنن. بیام از بحث حزبی جدا، من دموکرات و فلانی جمهوری خواه جدا. شما الان تست کوویدتون مثبت بوده، در بیمارستان بهترین شفا و بهترین دارو و درمان رو گرفتید. اون باعث و بانی که الان 6 نفر از اعضای اصلی تیم خودتون و خانواده خودتون و الان هم 12 نفر دیگه در کاخ سفید رو مریض کرده که انداختن مهمانی و مجلس در کاخ سفید بوده، همین کار رو دوباره شما دارید ادامه میدید. اگر این کار غیر مسئولانه نیست دیگر من نمیدونم چی است. فکر میکنید علیرغم همه اینها این در واقع سخنرانی که تا دقایق دیگر انجام خواهد داد میتونه کمی به او کمک بکنه که به طرفدارانش بگه ببینید درسته من کرونا داشتم اما حالم خوب شده، برگشتم به کارزار و قوی پیش خواهم رفت؟ طرفداران ایشون رو هر کاری بکنید اون خواستگاه بین 28 تا 32% اجتماعیشون کاری بکند نکند. خودش گفت در خیابون 15 در خیابون 5 نیویورک من کسی رو با اسلحه بزنم هنوز طرفداران بهم رأی میدن. الان مهمترین بلوک رأی ما که برای اون جنگ هست سفید پوستان با مدرک دانشگاهی هستند، سفید پوستان بعضاً بدون مدرک دانشگاهی هست که به صورت بسیار زیاد با آقای ترامپ رای دادن ولی الان دارن برمیگردن و از همه مهمتر زنان اونها شاه تعیین کننده انتخابات هستند. ببینیم آقای آرامشی نظر شما هست 13 آبان روز انتخابات هست، نتیجه رو خواهیم دید و با شما مطمئنم تا اون روز بیشتر صحبت خواهیم کرد. ممنون از شما آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. تصاویر زنده داریم از اسرائیل، از تل‌آویو. الان هفته ها هستش که هم در تل‌آویو و هم در اورشلیم تعداد زیادی از مخالفان آقای بنیامین نتانیاهو نخست وزیر این کشور تجمع میکنن و به سیاست‌های او اعتراض میکنن، به خصوص در زمینه مقابله با کرونا و اون چه که اونها فساد آقای نتانیاهو میخونن. در حالی که با میانجیگری روسیه قرار بود از امروز در قره باغ آتش بس بشه، اما دوباره درگیری‌ها شدت گرفته. آذربایجان و ارمنستان همدیگر رو به نقض این توافق متهم می‌کنن. همکارم مصدق پارسا از مسکو با ماست. مصدق، مسکو تلاش زیادی کرد که این دو کشور رو پای میز مذاکره بیاره و موفق شد و آورد. چرا این آتش بس دوامی نداشت؟ به نظر میرسه که اختلاف بین دو کشور خیلی جدی هست و امروز ساعتی پس از توافق آتش بس و برقراری آتش بس دوباره درگیری ها رخ داده. وزارت دفاع آذربایجان میگه که این ارمنستان بوده که به 4 نقطه از خاک آذربایجان عملاتی را انجام داده. در جانب مقابل هم دولت ارمنستان میگه که نه، این آذربایجان هست که 5 دقیقه بعد از اینکه آتش بس برقرار شده دوباره نقض کرده آتش بس را و حمله کرده. این وسط هم دولت خودخوانده قره باغ هست که باز هم بیشتر آذربایجان را متهم میکنه و حتی در بیانیه‌ای که وزارت خارجه این دولت خودخوانده داده گفته که آذربایجان از توافق مسکو به عنوان فرصتی برای آمادگی به درگیری‌های بیشتر استفاده میکنند. در عین حال هر دو کشور رد میکنن این که عملیاتی و تحرکات نظامی را در این زمینه داشتن و به نظر میرسه که توافقی که مسکو انجام داده به این راحتی ها با این حجم از اختلافات عملی و امکان پذیر نیست و هنوز همین درگیری ها به سادگی نخواهد خوابید. محمد مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. امروز روز مبارزه علیه مجازات اعدام. ایران دومین کشور جهانی که بیشترین اعدام رو داره. اینا کشورهایی هستن که مجازات اعدام دارن. کم رنگترها کشورهایی هستند که هرچند در قوانینشون مجازات اعدام دارن ولی عملاً اجراش نمی‌کنن. در چند کشور هم مجازات اعدام فقط در موارد خیلی خاص وجود داره. این نقشه موارد اعدام در سال گذشته است. ایران بعد از چین دومین کشوریه که سال میلادی گذشته بیشترین اعدام رو داشته. از اوایل سال تا حالا هم حداقل 256 مورد
اعدام انجام شده. مجازات اعدام در ایران همواره وجود داشته، اما با روی کار اومدن حکومت اسلامی جرایم بیشتری در قانون گنجانده شدند که مجازات اعدام براشون تعیین شده. مبارزه برای لغو مجازات اعدام در ایران از سالها پیش در جریان بوده، ولی در سالهای اخیر اوج گرفته و حالا اغلب سازمان‌های سیاسی مخالف جمهوری اسلامی در برنامه عمل خودشون لغو مجازات اعدام رو هم گذاشتن. جمهوری اسلامی زندانیان متهمان سیاسی زیادی رو هم با همین عناوین مختلف اعدام کرده. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو با ماست. آقای امیری مقدم، تلاش‌های زیادی شده به خصوص در این سالهای اخیر برای لغو حکم اعدام. الان به کمک شبکه‌های اجتماعی این کارزارها تقویت هم شده. آیا هیچ نشانی وجود داره که دولت ایران حاضر به عقب نشینی باشه؟ درود بر شما. بله، ببینید، مبارزه با اعدام یک مبارزه طولانی مدت هست. اگه ما به کشورهای اروپایی نگاه کنیم، برای مثال فرانسه در واقع کمتر از 40 سال پیش احکام اعدام رو اونجا، یعنی در واقع قانون اعدام رو لغو کردن پس از دوره طولانی مبارزه. در جمهوری اسلامی ما اگه مقایسه کنیم با اوایل در واقع دهه اول جمهوری اسلامی، همه فکر کنم به خاطر دارند که اعدام‌های دسته افراد پس از اعتراضات، حتی بدون اعلام هویتشون، بدون اینکه حتی وکیلی در کار باشه، شاید یک موضوع عادی بود در سال 60. این اتفاق امروز نمیتونه بیفته. یعنی که این خودش نشون میده که جمهوری اسلامی هم مجبور به عقب نشینی شده، همراه با بیشتر شدن مخالفت‌ها با اعدام و به خصوص با بالا رفتن هزینه سیاسی اعدام‌ها. در حال حاضر ما به ندرت جمهوری اسلامی افرادی رو به اتهام‌های سیاسی اعدام میکنه، ولی سعی میکنه که با اتهاماتی مثل قصاص یا جرائم دیگه این سیاست ایجاد ارعاب رو پیش ببره، چون که اعدام در واقع هدف اصلیش مبارزه با جرم نیست، بلکه ایجاد رعب و وحشت در جامعه است برای نگه داشتن قدرت. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو، ممنونم از شما. امروز روز جهانی بهداشت روانه. سازمان بهداشت جهانی میگه با وجود اینکه آمار ابتلا به بیماری‌های مثل افسردگی و اضطراب رو به افزایشه، ولی خدمات بهداشت روانی در اغلب کشورهای جهان بعد از بحران همه‌گیری کرونا تقریبا متوقف شده یا به حداقل رسیده. معاون بهداشت روان وزارت بهداشت ایران هم میگه زنگ خطر مدت هاست که به صدا درآمده. دکتر فهیمه میانجی، روانشناس و پژوهشگر روانپزشکی اجتماعی و بین فرهنگی با ماست. خانم میانجی، الان اگر کسی این بولتن خبری ما رو دیده باشه، از اول خبر مرگ و اعدام و خبرهای بد و تیره بود. در این شرایط کرونا که بیشتر ما هم در خونه هستیم و تلویزیون هم وا می‌کنیم، همش خبرهای بده، بجز ندیدن برنامه ما که پیشنهاد نمی‌کنیم، چه راه حل دیگری هست برای کنار اومدن با این وضع؟ سلام عرض می‌کنم خدمتتون. اولین چیزی که به ذهنم میرسه معجزه است. با این شرایطی که مردم ایران دارن باهاش دست پنجه نرم میکنن. تا حالا اگر به معجزه اعتقاد نداشته باشیم که نداریم، بخوایم یه تحلیلی بدیم از اینکه چه شرایطی رو مردم دارن باهاش دست پنجه نرم میکنن، بعد گفتش که توی دوران کرونا، همونطوری که افرادی که قبلا سابقه بیماری روانشناختی داشتن مثل اختلالات اضطرابی، افسردگی و غیره، الان آسیب پذیرتر هستن به لحاظ سلامت روانی و نیازمند خدمات دسترسی به خدمات سلامت روان و حمایت‌های بیشتری هستن. جوامعی هم که پیش از پاندمیک، پیش از دوران کرونا از سلامت روانی کمتر و خشم و ناامیدی بیشتری رنج می‌بردن، در دوران پاندمیک افسرده‌تر، خشمگین‌تر و ناامیدتر هستند. جامعه ایران در شرایطی وارد دوران ویروس کرونا و پاندمیک شد که در اوج خشم از خشونت عریان حکومت در سطوح مختلف، همونجوری که در گزارشتونم به چند موردش اشاره کردید، دست پنجه نرم می‌کرد، از جمله کشتار معترضان خیابانی 98، کشتار مسافران بیگناه هواپیمای اوکراینی و غیره. و در تمام این شرایط به مردم مجالی برای سوگواری و ابراز خشم و غم داده نشده. سلامت روان جامعه امروز ایران بستگی زیادی به این خواهد داشت که مردم با اون خشم و استیصال ناشی از بی‌کفایتی ساختاری و مدیریتی، ناشی از خشونت سازماندهی شده حکومت و سرکوبی که دارن به شکل روزمره میشن چه کار کنن. اگر این خشم رو بتونن کانالیزه کنن و تبدیل به حرکت‌ها و جنبش‌ها و بسیج‌های مردمی کنن، برای از همدیگه حمایت کنن، یا بتونن تلاش
تلاش برای ایجاد تغییر شرایط و متوقف کردن خشونت بکنن، این در واقع خشم تبدیل به پرخاشگری در سطح جامعه یا تبدیل به افسردگی نمیشه. چون خشم وقتی کانالیزه نمیشه یا تبدیل به پرخاشگری میشه در سطح جامعه، در سطح خانواده، یا به درون فرو خورده میشه و تبدیل به یأس و ناامیدی و به دنبالش افسردگی میشه. درسته که هر دقیقه اخبار رو چک کردن به میزان استرس و تنش در افراد میتونه اضافه کنه، اما از طرف دیگه انفعال و قطع تداعی از واقعیتی هم که آدما دارن باش دست پنجه نرم میکنن در روزمرهشون، این هم یه نوع واکنش فریز شدن هست که در بلند مدت میتونه فضا رو برای تعرض و قربانی بودن و برای مشکلات سلامت روان بیشتر باز نگه داره. در نتیجه هر حرکتی که افراد بتونن بکنن که بهشون احساس مشارکت و عاملیت برای تغییر شرایطشون بده، میتونه اونها رو از در تله افسردگی و ناامیدی افتادن در بیاره. دکتر فهیمه میانجی، ممنونم از شما. و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اگر در کنار شما از ناشنوایان و افراد دارای شنوایی کم الان نشستن، بهشون بگید که برنامه رو میتونن در یوتیوب ایران اینترنشنال از چند ساعت دیگه با زیرنویس فارسی هم ببینن. تا برنامه بعدی، بدرود.